سلام، به سینماچی خوش اومدیم. می‌خوایم درباره انیمیشن کوتاه در سایه سرف صحبت بکنیم که محمد نشست اینجا. میخوام منم باشم دیگه. آقا مهدی، من حقیقت خیلی دوست دارم یوتیوب رو شروع کنم و اینکه یکی از استرس هم که اصلا جلو دوربین زیاد نمیتونم. همه همینجورن اولش، ولی دوست داشتم با شما حالا اگه که مخلصی افتخار بدیم ما دعوت شدیم حالا اینجا. دعوتی که نشد. خیلی سخته. حالا من هم برای شما هم برای محمد توضیح میدم. انیمیشن رو ندیده محمد هم. من گوش بده، حالا خیلی هم مهم نیست که دیده باشی. 2 سال پیش یه فیلمی به نام نهنگ ساخته آرنوفسکی پخش شد. توی این کانال درباره‌اش صحبت کردیم خیلی مفصل، که خود اون نمایشنامه در واقع که بعد تبدیل به فیلم نامه شده و فیلمش آرنوفسکی ساخته هم یک برداشتی، یک الهامی از یک رمان معروف به اسم موبی دیک یا نهنگ بحره. این فیلم خیلی شبیه به اون حرف و اون آدم‌ها و اون ساختاریه که توی اون فیلم بوده. بنابراین اگه اون فیلم رو ندیدید به نظرم ببینید. ویدئویی که درباره ساختیم هم اگه ببینید خیلی بیشتر با این مفهوم ناخدا و دخترش و نهنگ آشنا میشید. اما برای اونایی که ندیدن، اونایی که دیدن حتما میفهم منظور من از شباهت فیلم در سایه سرو با این نمایشنامه یا فیلمنامه چیه. اما برای اونایی که ندیدن هم یه خورده‌ای صحبت بکنیم. می‌دونی محمد، در روانشناسی فروید دریا رو نماد چی میدونه تو آدم؟ دریا رو نماد چی میدونه؟ تو چه حسی داری وقتی با دریا روبرو میشی؟ خب طبیعتاً چون از لحاظ رنگی رنگ آبی داره و حس اون آرامش رو القا میکنه، بیشتر آرامش بخشه تا مثلا اینکه هیچ وقت نترسیدی از دریا؟ چرا؟ از ترس از عظمتش؟ چرا؟ ترس مثلا غرق شدن و اینا رو دارم حتی مثلا بهش. آره، دریا یه همچین چیزیه. در عین حال که آرامش بخشه، در عین حال که میشه توش بازی کرد، یه وحشت عجیبی هم تو دلش وجود داره. یعنی هر لحظه ممکن است تو دل دریا یه غولی بیاد بیرون، یه نهنگی بیاد، یه کوسه‌ای بیاد، بری تو توی عمق دریا. فروید دریا رو نماد اون بخش ذهنی تاریک ما میدونه. یعنی میگه که توی وجود همه آدم‌ها یه دریای وجود داره که تو دل اون اقیانوس، تو دل اون دریا، اون تهش یه سری احساسات سرکوب شده، یک سری ترسا. یعنی مثلا وقتی ما از یه چیزی میترسیم، ذهنمون ناخودآگاه اینو میبره پنهان میکنه یه جایی که دیگه یادمون نیاد. خیلی وقتا هم باش درگیر میشیم. دریا رو یه همچین چیزی میدونه تو وجود آدما. یعنی مثلا تو هم احتمالاً یه سری تروما، یه سری ترسایی داری که رفتی گذاشتی ته دریای وجوده، ولی هر لحظه ممکنه اینا بیان بالا. توی این ساختار نهنگ و پیرمرد و دریا و کشتی و اینا یه همچین چیزی داره. میگه یه پیرمردی داریم تو انیمیشن که توی گذشته توی خلیج فارس که بوده، به خاطر حالا یه فکر کنم دوران جنگ بوده و یه هواپیما حمله میکنه اینا، زنش رو توی دریا از دست میده و این تقریبا موجی میشه و همش انگار هر لحظه داره این خاطره ها هی براش مرور میشه، یهو دیوونه میشه، سرش رو میزنه میشکنه. یه دختری داره که خسته شده از این بابا که چرا همش تو روانی، چرا رها نمی‌کنین رنجو، چرا خاطراتو ول نمی‌کنین، بابای نمیتونه ول کنه، تا اینکه یه نهنگی از تو دریا میاد تو ساحل گیر میکنه. حالا این نهنگه چیه؟ این نهنگه همون احساسات سرکوب شده این بابا هست، همون تروماییه که تو وجودش بوده. از کجا اومده تو ساحل؟ از درونش، از تو اقیانوس یهو میاد تو ساحل. انگار یهو روبرو میشه با اون ترومایی. یهو تو یه روز ممکن یه چیزی ببینی که یه اضطراب شدیدی بگیری، یهو روبرو بشه با اون ترسی که یه عمر بود که فراموشش کرده باشی. این نهنگه اونه. این وسط یه کشتی همین بابایه داره که از همون زمانی که خانمش غرق شده توی دریا، این کشتی توی ساحل به گل نشسته. کشتی چیه؟ کشتی نماد خاطرات آدمه که میتونی باش بری تو دریای ذهنت مثلا بچرخی، میتونی بری ماهیگیری کنی، میتونی بری این ور به این خاطره سر بزنی، به اون خاطره سر بزنی، ولی
این بابای یه جایی کشتیش غرق شده، یه جایی کشتیش گیر کرده تو ساحل، همش با اون خاطره روبروه. من اینو خیلی خوب انیمیشن داره نشون میده. تو اینجوری خوبه توضیح میدم بالا. آره خوب. من یه نشون میده که این بابای مثلا میاد این کشتی رو رنگ میکنه، هر کار میخواد بکنه انگار اون خاطره رو قشنگ کنه، هر کار میخواد همیشه میخواد اون خاطره رو زنده نگه داره، حتی آره. مثلا به یاد مثلا خانومشون، انگار اصلا نمیتونه از اون خاطره رهاشه چون کشتی دیگه به گل نشسته. آره. پس سعی میکنه هی به اون برسه، رنگش کنه، باز مرغای دریایی میان روش خرابکاری میکنه، هر کار میکنه نمیشه، گیر کرده روی خاطره اونجا و نهنگ اون خاطره اومده توی ساحل. حالا توی همچین وضعیتی چطور میشه از این داستان رها شد به نظرت؟ چجوری میشه؟ کاری که توی فیلم نشون میده اینه که یه روزی پیرمرد میره سوار اون کشتی میشه، میره طبقه پایین و شروع کنه با کلنگ اون کشتی رو خراب کردن و اینکه آب بیاد توی کشتی غرق بشه و کشتی رو میبنده به دم نهنگ و نهنگ و خودش و کشتی با هم میرن زیر آب. انگار اون خاطره رو دیگه فراموش میکنه، دست از سر اون خاطره بر میداره و همین باعث میشه که با همین که اون خاطره داره میره تو عمق ذهنش دوباره داره فراموشش میکنه، اون نهنگ اون ترومای ترسناکش رو هم باش دوباره میبره تو عمق ذهنش. حالا اینکه آخرش زنده بیرون میاد از این مهلکه یا نه، یه نمایی نشون میده از پایین که این باباه روی آب شناوره، نمیدونیم زنده است یا نه، ولی روی آب شناوره، دستاشو باز کرده و یه حس رهایی داره، بالاخره رها میشه از اون تروما و از اون خاطره‌ای که داشته، اما اینکه حالا زنده بیرون میاد یا نه رو نمیدونیم. اسم انیمیشن چیه؟ در سایه سرو. سرو که میدونید توی نمادهای ایرانی نشون آزادگی و ایستادگی و بزرگیه و ما مثلا هر کی میخوایم ازش به خوبی یاد کنیم، مثل یک قهرمان یاد کنیم، میگیم مثل یک سرو ایستاد، چون سرو همیشه سبزه دیگه تو تمام، میگیم مثل یک قهرمانه. اما همه این قهرمان ها یک سایه‌ای دارن. این دختره داره زیر سایه این سرو زندگی میکنه، انگار تو بخش تاریک یک قهرمان زندگی میکنه، انگار نسل جوانتری که داره توی قسمت تاریک نسل گذشته زندگی میکنه. یعنی اون نسل گذشته ما همه اون تروماها، همه اون ترس هایی که داشتن، درسته که ما ازشون به عنوان قهرمان یاد ممکنه بکنیم خیلی جاها، اما تو زندگی خصوصیشون، بچه هاشون، نسل بعدیشون تو نیمه تاریک اونا داره زندگی میکنه. زجر های زندگی با آدم هایی که مثلا یه دوران سختی گذروندن رو داره میکشه و این شاید شبیه به نسل امروز ماست که تو سایه یک سری از آدم هایی زندگی میکنه که یک دوران خیلی سختی رو گذروندن. مقصر هم نیستن، نه اونا مقصرن نه اینا مقصرن، یک شرایطی که الان وجود داره و شاید یکی از راه‌های رهایی از این اینه که اون کشتی خاطرات رو ببرن غرق کنن، رها بشن از اون همه هر چی که بوده رو یه جوری بسوزونن که ندیم، برگردونن به اون بخش ذهنشون که فراموش شده بود، رها بشن از روبرو شدن باش. دیگه وقتی اینا میان تو ساحل جلوی در خونه پیرمردن و روبروی اون دارن زندگی میکنن، بعد ببرنش از ساحل زندگیش ببره بیرون دوباره تو عمق دریا، چون اینا هیچ وقت پاک نمیشه از دریای وجود ما. بدبختی ها گاهی هم میاد رو، گاهی میره زیر، همینه دیگه، باید زندگی کنه. آره، حالا ای دوست داشتی برو انیمیشن رو ببین، 20 دقیقه است، برنده اسکار انیمیشن کوتاه امسال شده. به نظر من با یک زبان ساده، با یک داستان روان تونسته این موضوع رو نشون بده. من تنها چیزی که از اون دیدم موقعی بود که داشت جایزه اسکار رو میگرفت، کارگردانش فقط میگفتش که ما به خیلی سختی به اینجا رسیدیم و مثلا رامون نمیدادن، حالا تو کشورمون هم خیلی داستانا داریم و اینا، و با خانومش هم بود فکر کنم. خیلی صحنه قشنگی بود، اونجوری داشت توضیح میداد اینا. خب تنها چیزی که دیدم همون بود. خیلی حس خوبی داشت. آره خیلی حس خوبی داشت. این از معدود پروژه های کانون پرورش فکری
بعد از انقلاب که خیلی به ثمر رسیده. یکی از دلایلش هم همین بنیان درست داستانشه که داری همچین چیزی رو روایت میکنه و آدما خودآگاه یا ناخودآگاه میفهمن که چی داره میگه. خیلی جالب. امیدوارم تجربه خوبی بوده باشه. دست شما درد نکنه. خیلی خیلی واقعا حالا من یکم استرس دارم ولی خب خیلی واقعا جالبه اینکه جلوی دوری میخوام با شما اختیار دارم. خیلی خوب. مرسی. پس تو خداحافظی کن. خیلی ممنون از شما و اینکه حتما کانال آقا مهدی رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم آن کنید که ویدیوها به موقع به دستتون برسه. فعلا خداحافظ.